واکسن آنتروتوکسیمی در واقع پیشگیری میکنه و مبارزه میکنه با نفخ‌های گازی و نفخ‌های کفی. سلام. امروز میخوام در رابطه با علل نفخ در گوسفند نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید نفخ یکی از بیماری‌های گوارشی هست که گاو و گوسفند رو معمولاً درگیر میکنه و حدوداً میشه گفت که جزو 4 بیماری کشنده در گوسفند هست که باید بیشتر مورد بررسی قرار بدیم، علل و عواملش رو بدونیم و بسیاری از پرورش دهندگان عزیز، عشایر و کسانی که به صورت صنعتی پرورش نمیدن دچار این مشکل میشن و باید راه‌ها و روش‌های مربوط به پیشگیری و درمان اون رو هم یاد بگیرن. معمولا نفخ در دستگاه و گوارش در شکمبه، شیردان و روده ها اتفاق میفته. این 3 ناحیه معمولا دچار نفخ میشن. اما چه علل و عواملی باعث میشه که ما در گوسفندان خودمون نفخ رو داشته باشیم؟ من تک تک اینها رو مورد بررسی قرار میدم. علت این که ما این موضوع رو الان انتخاب کردیم به خاطر فصل بهار هست. و فصل بهار معمولا نفخ بیشتر اتفاق میفته. معمولا علوفه ها مرطوب هستن، نمدار هستن. وقتی که گاو و گوسفند به بیابان ها برده میشه و به بیرون برده میشه، معمولا از علوفه های مرطوب اینها استفاده میکنن، از یونجه های مرطوب استفاده میکنن و این باعث نفخ یا بلوئه در گاو و گوسفند میشه. اما چه علت هایی باعث نفخ میشه؟ اول به این بپردازیم و بعد بریم به علائم بالینیش. پرخوری یکی از علائم مربوط به نفخ هست. زیاد خوردن، تند خوردن، این یکی از علائمش هست و یکی از عواملش هست که در واقع گاو و گوسفند رو دچار نفخ میکنه. کنسانتره ها و جو و گندم در واقع گروه گرامینه ها را اگر ما در نظر بگیریم، اینها اگر مرطوب باشن و دام یهویی از اینها استفاده کنه و به صورت زیاد هم از اینها استفاده کنه، باز دچار نفخ خواهد شد. تغییراتی که ما در جیره میدیم یا تغییراتی که در جیره اتفاق میفته و یهویی اتفاق میفته، ما برای تغییر دادن جیره خودمون نیاز به 2 هفته زمان داریم و این 2 هفته رو باید دوستان حتما رعایت کنن و جیره خودشون رو آرام آرام تغییر بدن. این هم یکی از عواملی هست که باعث نفخ در گاو و گوسفند میشه. اما عوامل دیگرش استفاده از یونجه های مرطوب، استفاده از لگومینوز های مرطوب مثل شبدر و یونجه هستند که اینها اولیگوساکارید یا فودمپ های زیادی دارن، مثل اولیگوساکارید، دیساکارید، مونوساکارید، پولیول ها. اینها باعث میشن که نفخ در داخل شکمبه اینها اتفاق بیفته. شکمبه در قسمت چپ حیوان قرار داره و وقتی که نفخ در شکمبه گاو و گوسفند اتفاق میفته، باعث باد کردن و تورم کردن شکمبه میشه که یکی از در واقع علائمش است. اما در حالت کلی اگر بخوایم علائمش رو مورد بررسی قرار بدیم، من دونه دونه این علائم رو خدمت دوستان توضیح میدم. در حین اینکه دام دچار نفخ شده، به شدت خودش رو اینور اونور میزنه، احساس درد در ناحیه شکم میکنه، قسمت شکمه و تهیگاه گوسفند باد میکنه، به شکم خودش لگد میزنه، دچار مشکلات تنفسی میشه و زبان خودش رو معمولا اینها بیرون میارن. از گله معمولا اینها عقب میفتن و همراه گله اینها نمیرن، خودشون رو معمولا اینور اونور میزنن، شکم خودشون رو به در و دیوار میزنن به خاطر دردی که در ناحیه شکمبه احساس میکنن یا روده ها احساس میکنن. به همین خاطر میخوان این درد رو یه جوری برطرف کنن که به هر حال این گاز و کفی که در داخل شکمبه اینها مونده این به یه جوری برطرف بشه. اما چند نوع ما نفخ داریم، یک نفخ گازی داریم و یک نفخ کفی داریم. هر دوتاش در دام اتفاق میفته. نفخ هایی که گازی هستند معمولا مربوط به خوردن گرامینه ها هستند و اونهایی که به صورت کفی هستند معمولا به خاطر خوردن
علوفه های مرطوب هستن یا لگومینوس های مرطوب هستن، اینها رو باید از همدیگه جدا کنیم. درمانش هم یکی نیستند. برای اینکه اینها رو درمان کنیم چند تا راه وجود داره. راه اول پیشگیری است. اول اینکه ما مطالعات لازم رو داشته باشیم، ما اجازه ندهیم دام خودمون وارد یک چنین فضایی بشه که علوفه های مرطوبی هست و شبنم روی اینها نشسته یا بعد از باران ما اینها رو در واقع به چرا ببریم که به شدت دچار نفع میشن و تلفات بیشتری هم از ما میگیرن. اگر ما کسانی نداشته باشیم که وارد باشن به برطرف کردن نفع در شکمبه اینها پاره میشه و دچار در واقع مرگ ناگهانی میشن. پس گفتیم که به صورت گازی و کفی هستن. گازی ها معمولاً به خاطر خوردن کنسانتره ها هستن، به خاطر خوردن گرامینه ها هستن که این رو میتونید از طریق جوش شیرین برطرف کنید. ولی اونهایی که کفی هستند و از طریق خوردن علوفه ها دچار گاز کفی میشن، اینها رو باید از طریق بلوترول که یک دارویی هست که به اینها خورانده میشه، یا اینکه دوستانی که گوسفندان خودشون رو برای چراب بیرون میبرن حتما همراه خودشون پارافین داشته باشن، همراه خودشون روغن خوراکی داشته باشن که بتونن روغن خوراکی در دهن اینها بریزن که از طریق مری وارد شکمبه اینها بشه و بتونه این کف رو پایین بیاره. خصوصا پارافین یک عامل بسیار مهم هست که میتونه باعث جلوگیری از نفخ گازی در دام شما بشه. قبل از اینکه این کار رو انجام بدید یک مسئله هست که اینم خدمت دوستان بگم، مسئله مربوط به واکسن هست و واکسیناسیون هست. حتما دوستان واکسن آنتروتوکسمی رو قبل از اینکه دامهای خودشون رو به بیرون ببرن تزریق کنن. واکسن آنتروتوکسمی در واقع پیشگیری میکنه و مبارزه میکنه با نفخ‌های گازی و نفخ‌های کفی که دام دچار اینها نشه و هر چقدر هم ما کاهلی و تنبلی و سستی در این کار به خرج بدیم حتما دچار خسارت‌های سنگین در رابطه با نفخ گازی و نفخ کفی خواهیم شد. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر سوالی در زمینه نفخ‌های گازی و کفی داشتید حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.